در عرض چند دقیقه یه تابلوی ابسترکت 2 متری بکشیم. اول با رنگ زرد شروع به کار میکنیم، چون قراره که چندین لایه رنگ زرد روی هم بزنیم تا اون غلظت خاص خودش رو بگیره. یه کار دیگه میکنیم چون دیگه خیلی فیلم طولانی میشه. خب یکی دیگه از کارم هم تمام شد. 4مین 5مین فکر کنم سفارشی بود که برای یکی از دوستامون این تابلوهایی خواسته از ما براش کشیدیم.